چیه؟ سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدید به ویدیوی زیبای امروزی که من به خاطرش الان یه ذره خوابالودم. صبح زود بیدار شدم که این ویدیو رو بگیریم و هرچی سریعتر آپلودش کنیم. توی اتاق دخترم هم هستیم و اینکه یه سری وسایل قراره من معرفی کنم. میخوام ببینم چقدر میشناسم، یعنی چقدر از آگاهی‌های قبلی میدونم که چه وسایلی رو داره، چه چیزایشونه. مثلا این چیه؟ مثلا من میخوام ببینم این چیه، نمیدونم. حالا یه سری وسایل قراره چیز کنی، قراره معرفی کنی که اگه من از 5 تا بیشتر نتونم جواب بدم، آخر ویدیو یه مجازات سنگین این بچه‌ها بذار بعد نشون بدم. این یه چیزیه که اینطوری میزنی، کلا دیدی جنگا شبیه خامه‌های قنادی هستش که اینطوری میپاشن رو کیک و خلاصه تزیین میکنن. این یه چیزیه که مو رو صورتی میکنه، شبیه همون خامه‌ها میاد ولی اکلیلی و مو صورتی میکنه و اینکه من قراره مو صورتی کنم. اگه این اتفاق بیفته که من هیچ وقت شکست نمیخورم بچه‌ها. درسته؟ اینو میذاری اینجا و میریم سراغ ویدیو خفنی که قراره شروع کنیم. برو بریم. در کمد اسرار وا میشه و به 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 چیا داره توش که موز داره توش. بعد موزه نکن، این موزه من موزهشو در آوردم. خب بریم ببینیم چیا داره توش. خب کیا رو من بگو. اولیش از آسون شروع می‌کنیم. آره دیگه از آسون شروع کنیم بهتره. خب این که دیگه همه میدونن بچه‌ها. این از اینایی که اینطوری وا میشه است. ببینی وا میشه چه. ببین اینجا من از وقتی که اومدم در هر چیو که توی این اتاق وا کردم بوی خوب میده. یعنی یا بو هندونه یا بو توت فرنگی یا بلوبری، خوراکی های استوایی، لوازم آرایشش بوی خوب میده. خیلی جالبه این برای من. ما پسرا یه توپ چلتیکه داشتیم، یه توپ پلاستیکی داشتیم، یادش بخیسی افتاد. خب این رژ لبه. آسه نباشی. خب چه رژ لبیه؟ رژ لبه دیگه. رژ لبه اینطوری مثلا بقیه چیزی میزنن اینطوری میزنن میدم. خب نه اون اسم مخصوص برید مثلا بگی رژ به مغازه بگی رژ میخوام، 1000 مدل میچینه برات. چه مدلی میخواد؟ رژ لب. رژ لب دسته دار. این رژ لب دیگه. No God! رژ لبی که دسته داره اینطوری هم میزنم، اینطوری هم میکنم. رژ لب دسته دار. خب ببین داشت این رژ لبه، این رژ لبه، اینم رژ لبه. خب این با اونا چه فرقی داره؟ بذار الان بهت میگم. آها فرق رو متوجه شدم. اینو نگاه کن. بو کاکائو میده این بچه. این نگاه کن دوستان، این جامده. اون چیه؟ قانون فیزیک. اون گازه. ولی این مایعه. آفرین. خب حال کردی؟ پس این رژ لب مایع، این رژ لب جامده. تمام. اش کردی. یه دونه درست برای من این بالا. یه دونه درست باشه. اینو من میذارم سر جاش. میذارم این که دیگه بچه‌ها همه میدونن آناناس داره توش. همه میدونن. آناناس. اینو دیگه میدونم دیگه. این ماسک صورت، شاید طرح آن با عصاره 28% نیکوتینامید. نمیدونم یعنی چی. 28% فکر کنم عصاره طبیعی داره به آناناس. ماسک صورت آناناسی، تقویت آناناس. دو تا درست. این پودریه بچه این پودریه. این اینایی که اینطوری میزنن 2 تا هم داره. یه دونه کوچولو داره. وقتی همه میگه اینا که اینطوری میزنن. یه دونه هم اینطوری داره. خب حالا چیه؟ توش هم یه پودره بچه‌ها، انگاری که پودره و اینکه پاودر. نخونم باشه. خب نوشته این نخوندی که. خب
یه پودریه دیگه، کرم پودره. نه کرم پودر یادم رفته واقعا این یعنی من چون قبلا یادم بود این چیزا رو، چون بالاخره میدونی دیگه. الان خب اون چیه الان؟ نمیدونم. نه. خب ببین این پودر فیکسه، وقتی آرایش میکنی اینو میزنی که نریزه دیگه، بعد قیمتش حالا حدس بزن. قیمت که دیگه ناکو انقدر دیگه بچه‌ها، قطر دیگه انقدر دیگه، خیلی خاصی نباشه دیگه. خیلی تو این وضعیت گرونی بترکونه 1 میلیون. خیلی دیگه بالا گفتم عدد دیگه. 4 میلیون. 4 میلیون بچه‌ها، 4 میلیون. 4 میلیون تو دستات. 4 میلیون. آخه خدا وکیلی چی پودره، یعنی جزء وسایل آرایش اصلی هم نی، پودر فیکسه. دیگه 4 میلیون. عالی. واقعا بچه‌ها دوست دختر پیدا نکنید چون خیلی باحاله. بیا 1 و 2 3. نگفتم. خب بره تو چیزه. خب این که دیگه میدونم دیگه. آها خوندم بشه. نخون. نه بابا بچرخونی. این بچه‌ها چیه؟ نخونی ها. او مای گاد. میاد یعنی ازش چیزی غریب. بیاد نه. آها بوش فهمیدم. این پنکیک مایه. نه بابا من میدونم این چیه. همین نخون. اینجوری میماله، این چیه؟ اینجوری میزنم. همه میزنن تا الان. چه میدونم یه چیزی. آخه بوی همون بوی خاصی رو میده که همیشه. کرم پودر، کرم مایه، نمیدونم. این که میدونم بوی چیز میده، بوی اون ضد آفتابا رو میده. خب درست گفتم؟ چیه این؟ ضد آفتاب کرمیه. ضد آفتاب رنگیه ولی ما قبول میکنیم. یعنی اینو بزنی رنگ پوستت روشن‌تر یا تیره‌تر میشه؟ مثل کرم پودره ولی خب ضد آفتابه. حالا قیمتش به نظرت چنده؟ حاجی دیگه این چی داره مگه؟ 500 تومن. 500 تومن؟ 1,200. بچه من دیگه واقعا ناامید شدم دیگه. واقعا نگفتی. آقا ضد آفتاب دیگه. گفتم 3 تا. خب خب بعدی این فقط کوچیک شد بچه‌ها. آها این از اونجایی که من عینکی هم هستم، عینکمو ندارم. این چیه واقعا نمیدونم. قطره یه قطره یه چیزیه به درد یه چیزی برای چشمه؟ مربوط به چشمه. یعنی چی مربوط به چشمه؟ یه ذره من فکر کنم. بچه‌ها نگاه کنید یه چیز کوچولوئه. من اینکه نمیتونم من بخونم چون عینکمو نزدم، چیزای ریزو نمیتونم ببینم. چیه؟ نمیدونم واقعا. اینو دیگه من یه قطعه چشم باشه دیگه. یه عینه نیستش که میزنی لاک و پاک میکنه. این تقویت موجه است. میزنی موجه بلند شه. تقویت موجه بچه‌ها. حالا بذار چند؟ 200,000 3 میلیون. این یعنی نگاه کن، این با این که 2 برابر 3 برابر 1 میلیون فرقشو، بعد اینو 4 بار بزنی تموم میشه. یعنی هر قطره انگار 500-600 هزار تومان. بچه‌ها شما قطره کی بخور. آخه این چیه؟ تقویت موجه. خب این بیا. دوتا رو بره کنار. بیا 4 تا دونه. اینو نگفتی. نگفتم. خب 3 تا دونه تا الان درست گفتم و 3 تا دونه خب اشتباه گفتم. این فقط نداره. خب این از اونجایی که نداره و این بخوان اشتباهات ما رو ببرم بالا بچه‌ها. این فقط یه طلایی داره. بو کنم. وای چی بکنم بده. احساس میکنم که نوشتم نداره که بخونیم. اینو واقعا نمیدونم اینو. من تصمیم. نه ایناش اینجا جواب دادم. جل ابروه میزنی ابروات. جل ابرو. وایسه. جل ابرو.
این دیگه میدونم دیگه، اینو نگاه کن رو میدونسته تو الان بعدی. چقدر زیباست بچه ها. شکیل این دیگه خیلی باکلاس شد. واو او مای گاد. ببینید بچه ها یه همچین چیزیه. بعد توش یه چیزایی داره که براقه، خب میزنی میچسبه، خب یه حالت ژله مانندی داره. بعد اینطوری میدونم این برق لبه. آره لیپ تمام. گلاسه. تمام تمام. تمام. ببین اصلا نگاه کن این باید بیاد همینجا، همینجا روش داره. نوشته. نه من فقط برق لب بچه. خب یه همچین چیزیه بچه ها. یه کیتی هم روش داره. ببین توش محتویاتشو بذار بهت بگم. اینم مثل همون اکلیل مکلیل زیاد داره. و اینکه ماد این چین بچه یه همچین حالت مش چیزی داره دیگه. خب این برات گیریمه. اینو خودم درست نمیدونم چیه. این ولی اینجا میزنن مثلا، یا مثلا اینجا میزنن. اینجا میزنن. اسمشو بگو. اسم نداره البته. برق بونه. یک و دو سو. چون اشتباهمون داره زیاد میشه بچه. یه اشتباه دیگه داریم. وای این نمیدونم واقعا. شاخ مثلا شاخ. اینطوری بذاری. آره میری تو مهمونی شاخ میذاری. چی؟ خدایا مداد مثلا مشق اینگاه باش یارو میخواد بنویسه. خیلی عجیبه برام. اینو نمیدونم. اینو یه واقعا ناامید شدم بچه ها. واقعا داره فکر کن. ببرد به مو داره. مثلا این هیچ چیز مثلا چیزی هم نداره. آقا تیر زده مثلا. نمیدونم. حالا جشن هالووین. خب ببین این اسمش بیگودیه. میپیچی دور موهات بعد اینجوری میبندی بالا بعد میذاری فریش. شنیده بودم ولی نمیدونستم. خب الان 5 تا نگفت. خب اشکال نداره. من تا ته این بازی از بعدی دستبند بچه ها. دستبند یه ذره دستبندش بزرگه برای دست دستبند دختر. نیست. برای منم بزرگه. اصلا نیست. ببینید همه چی داره. خب بعدش آقا یه دقیقه استوب. خب خیلی فکر کردم بچه ها. نگاه کن این اگه بره تو دست که تا اینجا باید من یعنی یه قولی باشه که تو دست خودش اینو بندازه. تو گردنم که من که باید گردن موش داشته باشه که دیگه مثلا این تو گردنت بره. برای آرایش هم نیستی. این فقط یه چیز میمونه. اونم این که بچه های این پابند مثلا باشه. پابند 4 تا 1 2 3 4 5 تا 5 تا درست گفتی. 5 تا 1 2 3 یه دونه دیگه 5 تا هم اشتباه گفت. نه. مجازات باشه. اینم میدونم. ببین این شبیه گوشه بچه ها. این شبیه گوشه. خب حالا نه گوشه های من که خیلی بزرگه ولی اینم به گوش میزنم. درسته؟ حالا چیه خواسته؟ اسمش گوشبنده. آویزه. نمیدونی؟ آویز گوشه. نه گوشواره. با ما قبول میکنیم. آره دیگه گوشواره دیگه. بیا خود بین این ستایی که انتخاب کنیم. دوست دارم اینو انتخاب کنم که توش خرس داره. بچه ها ببینید خرس. اسباب بازی دخترونه. در داره. درش وا میشه. اوه واو چقدر همه چی بوی خوب میده اینجا. این یه چیز مرطوب کننده ای. درسته؟ خب اسمش رو بگو واسه چیه؟ مثل وازلین میمونه. بازی. مثلا خشکیه. دیدی لب خوش میشه. خب آره واسه همونه. فقط اسمش چیه؟ آها اسمشو نمیدونم. فقط میدونم برای چیزی که مرطوب میکنه. مثلا یه جای بدنت خشکی که میزنه داداش.
آره مال لبه دیگه. برای لبه، خشکی لب، بالم لبه. بالم لب، بالم خوبه. اشتباه. گفتی 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 تا اشتباه، 5 تا درست. این ویدیو به پایان نمیرسه دوستان. آخر ویدیو مجازاتی بسیار سخت و سنگین در انتظار ماه. خیلی متشکریم اینکه این ویدیو رو تماشا کردید. تا یه ویدیو ممنون. زیبای دیگه، فعلا خدا نگهدارتون باشه بچه. خدافظ. کنه این باید ما رو رنگ کنه. خب یعنی چی رنگ میکنه؟ دیگه وقتی اشتباه جواب دادیم باید مجازات چی میگه؟ کم بزن، کم رو سرم بیاد. بزن. کم بزن، کم. وای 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 صورت سر این چی کار میکنه؟ بعد دوست دارم چرا صورتیش داره میکنه؟ وای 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 چی کار؟ بچه این الان خب این الان چی میشه؟ شبیه تو باید صورتی کنه. چرا داره برق میزنه؟ چون اکریل داره. خب بیا دیگه از این بچه الان این چقدر بمونه؟ الان این صورتی میکنه موامنه شبیه شامپو داره جذب میشه بیشتر. چسبونکی داره میشه بچه. خیلی ممنون از اینکه این ویدیو رو دید. میگیره الان. امتحان میکنیم 1 2 3 نه تو نمیشه هنوزم بیای برو